مطمئناً از بچگی بازی استراتژیک مختلفی در سبک‌های مختلف پلی می‌دادیم، مثل سبک RTT با سری بازی کماندوز و سری دسپرادوز و سبک RTS با سری بازی‌های استرانگهولد، سری ایج آف امپایرز و یا سری کماند اند کانکور. بیشتر بازی استراتژیک تاریخی بودند و به طور کلی به ساخت قلعه، آموزش و جمع کردن ارتش و در نهایت محاصره حریف و آغاز جنگ ختم می‌شد. اما حالا بیایم برگردیم به جنگ جهانی دوم. سال 1944 شهر ورشو در نقش افراد گروه مقاومت لهستان که به صورت مخفیانه ماجراجویی میکنن تا از خانواده و کشورشون در برابر آلمان نازی دفاع کنن. بازی جدید شرکت دیستراکتیو کریشن به اسم 63 Days یا 63 روز، یک بازی استراتژی ترکیبی از سبک‌های RTS، RTT، اکشن و ماجراجویی همراه با یک داستان جذاب درباره قیام ورشو. داستان بازی درباره قیام گروه مقاومت لهستان در سال 1944 در شهر ورشو هستش که به قیام 63 روز هم معروفه. ارتش آلمان نازی بعد از شکست‌های پشت سر هم در جبهه شرق از ارتش سرخ شوروی به سمت ورشو عقب نشینی میکنه تا در اونجا دفاع کنه. تو همین زمان گروه مقاومت تصمیم میگیره قیامی رو ترتیب بده تا شهر و منطقه رو از دست ارتش آلمان نازی خارج بکنه و همین که از نفوذ کمونیست و تسلط شوروی بر لهستان جلوگیری بکنه. در این 63 روز نیروهای گروه مقاومت با وجود مشکلات زیاد و کم بودن نفرات شجاعانه با ارتش آلمان نازی مبارزه کردند، اما در نهایت طبق مستندات تاریخی به دلیل کمک نکردن ارتش سرخ شوروی به نیروهای مقاومت و بیشتر بودن امکانات و نفرات ارتش آلمان نازی، قیام 63 روزه ورشو شکست می‌خوره. افسران ارشد نیروهای مقاومت اسیر و تعداد بسیار زیادی از افراد نظامی و غیر نظامی توی این نبرد کشته میشن. ما در طی مراحل و مأموریت‌ها با اتفاقات و مشکلاتی که در این مدت رخ داده روبرو میشیم و با همکاری برادران و خواهران همرزم خودمون برای آزادی شهر مبارزه می‌کنیم. بازی با دو برادر به نام‌های یانگستر و لینکس شروع میشه و طی مراحل با سه شخصیت دیگر به نام‌های هنیو، استورم و هلگا آشنا میشیم. هر کدوم شخصیت منحصر به فرد خود با داستان خودش رو داره که با توانایی‌های عادی و خاصی که دارن در این 63 روز به ما کمک میکنن. به عنوان مثال لینکس بزن بهادر ماست، میتونه با سوز زدن حواس سربازا رو پرت بکنه و از پشت اونها رو خفه کنه یا اینکه با لگد درها رو باز کنه. بازی به صورت ریل تایم پیش میره، یعنی همه اتفاقات و حرکات اشخاص به طور همزمان رخ میده. مثلا همینطور که سرباز آلمانی به در میکوبه برای بازرسی خونه، در جای دیگه یه تیم از سربازا همراه با افسر نازی در حال گشتزنی هستن. باید حواستون باشه با استراتژی مناسب، با دونستن توانایی‌های فردی هر شخصیت و با همکاری هم در مأموریت‌ها پیش برید تا به اهداف خودتون برسید. حالا این اهداف میتونه چیزهای مختلفی مثل به دست آوردن اطلاعات مهم، ترور افراد مهم ارتش نازی، کار گذاشتن مواد منفجره، پیدا کردن انبار تسلیحات و چیزهای دیگه هم باشه. یکی دیگه از نکات مهم بازی انجام کارها به صورت مخفیانه و بی سر و صداست تا بیشترین اثرگذاری و آسیب رو به آلمانیا داشته باشه. اینطوری ارتش نازی تا بخواد به خودش بیاد نمیفهمه از کجا خورده. بازی تأکیدی بر انجام کارها به صورت مخفی کاری نداره، اما مخفیانه کار کردن پیشرفتن شما در طول مسیر رو راحت‌تر می‌کنه تا به جای مواجهه با یک گردان از ارتش نازی فقط با چند تا سرباز سر کله بزنید یا فقط با پوشیدن یونیفرم آلمانیا به راحتی یک فرمانده ارتش نازی رو ترور کنید. شاید بگین دلم نمیخواد به صورت مخفیانه کارها رو جلو ببرم، من میخوام بزنم به دل نازی‌ها. خب باید بگم که مشکلی نیست، این شما و این اسلحه، برو جلو. ولی اگر آبکش شدی زیاد ناراحت نشو. تعداد فشنگ‌های شما محدوده و فقط با کشتن سربازای آلمانی میتونید فشنگ‌های لازم برای اسلحه رو به دست بیارید. و نکته دیگه این که مراقب باشید. برخلاف شما آلمانی‌ها از نارنجک هم استفاده می‌کنن و وقتی نارنجک بیاد بوم درجا کشته میشه. بازی 63 روز در تاریخ 26 سپتامبر 2024 که میشه 5 مهر 1403 برای پلتفرم‌های PC و کنسول‌های پلی استیشن و ایکس باکس عرضه میشه. در حال حاضر به صورت دمو در دسترس هستش و میتونید از استیم دانلود و تجربه بکنید. دوست داشتین میتونید یه سر به کانال فرهاد بزنید و ویدیوی گیم پلی که از بازی گذاشته رو تو چنلش ببینید. لینکش رو توی دیسکریپشن میذارم. اگر از این سبک بازی خوشتون اومده، پیشنهاد میکنم حتما بازی دیگه شرکت دیستراکتیو کریشن که تو همین فضای جنگ جهانی هستش به اسم وارمونگرز رو تجربه بکنید. من حاج مدوکم و ممنون که تا اینجای ویدیو همراهم بودین. نظرتون رو حتما کامنت کنید، دکتر حسابم بهتر کنید و تا ویدیوی بعدی فعلا بوس بای.